سلام دوستان، به کانال آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو طرز تهیه نان فرانسوی کروسان رو خواهیم دید. بهتون توصیه میکنم حتما این شیرینی خوشمزه رو در منزل تهیه کنید و در کنار نوشیدنی های سرد و گرم به عنوان دسر یا سر میز صبحانه سرو بفرمایید. برای راحتی کار به جای استفاده از خمیر هزالا، از روشی دیگر برای تهیه نان این شیرینی استفاده میکنیم. در قسمت اول آب، شیر ولرم، شکر، مایع خمیر، نمک، سفیده تخم مرغ، وانیل و روغن رو در ظرفی با هم مخلوط می‌کنیم. آرد رو در 2 مرحله به مخلوط اضافه می‌کنیم. حتما دقت کنید که آرد بیش از حد نیاز به مواد اضافه نشه تا خمیر حالت لاستیکی پیدا نکنه. حدود 5 دقیقه خمیر رو ورز میدیم. سپس روش رو میپوشونیم. میگذاریم برای 45 دقیقه تا مخمر عمل کنه. بعد از آن پوشش کاسه رو ور میداریم. کمی خمیر رو ورز میدیم تا هوای اون خالی بشه. سطح کارمون رو آردپاشی میکنیم و خمیر کروسان رو به شکل استوانه پهن میکنیم. خمیر رو به 8 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. از طرفی 5 قاشق غذاخوری کره رو از قبل خارج از یخچال قرار میدیم تا به دمای محیط رسیده باشه. همچنین در کاسه جداگانه 3 قاشق آرد و 1 قاشق بیکینگ پودر حاضر میکنیم. شکل کار به این صورته که هر یک از 8 قسمت خمیر رو با وردنه پهن می‌کنیم. روی خمیر رو 1 قاشق غذاخوری کره و ترکیب آرد و بیکینگ پودر می‌ریزیم. همونطور که در تصویر می‌بینید اول خمیر پهن میشه، روی اون کره و مخلوط آرد و بیکینگ پودر قرار داده میشه و دوباره این سیکل تکرار میشه. دمنه آخر لایه 8 خمیر رو روی بقیه لایه قرار میدیم و اجازه میدیم خمیر برای نیم ساعت در یخچال استراحت کنه. بعد از نیم ساعت خمیر رو روی سطح آرد پاشیده شده با وردنه به شکل دایره‌ای پهن میکنیم تا ضخامت نازکی پیدا کنه.
مطابق با سلیقتون میتونید کروسان ها رو به شکل‌های ساده یا با شکلات سفید، مغزدار یا تلخ پر کنید. بعد از پیچاندن خمیرها روی آن را با فرچه ترکیب تخم‌مرغ و شیر میزنیم. در فر از قبل گرم شده به مدت 20 دقیقه با حرارت 180 درجه سانتیگراد قرار میدیم تا روی کروسان ها برشته بشه. نوش جان. اگر این ویدیو مورد استقبال شما قرار گرفته خوشحال میشم لایکش کنید و بین دوستانتان به اشتراک بگذارید. برای اینکه ویدیوهای بعدی من را از دست ندید روی دکمه سابسکرایب و زنگوله کنار آن لطفاً کلیک کنید.